فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بیننده بعدی پرسیدن که اگر کسی با عمل جراحی قدش را بلند بکنه گناه دارن؟ این مورد جز مواردی هست که تغییر خلق الله شمرده میشوند. بازی کردن با بدن و با این جسد هست که از نظر شرعی جوازی رو نداره و کوتاه بودن قد هیچ گونه عیب و ایرادی نیست و هیچ گونه به اصطلاح تشویه خلقی نیست و غیر عادی نیست که انسان بخواد با جراحی کردن اینو تغییر بده. اونم با جراحی کردن چه معلوم که این جراحی عملی بشود عملی نشود، عوارض دیگری جانبی که در این زمینه دارد. و بالفرض اگر در یک زمانی مثلا به جای این که بلند قد بودن مد باشه، خب قد کوتاه مد باشه. یعنی اونایی که قدشون بلند هست باید ساق پاشون رو بشکنن تا اینکه هم رنگ جماعت بشن. این هیچ گونه این بازی با خلقت الله متعال هست. انسان باید به تقدیر و به اون چیزی که و اون کیفیتی که الله متعال انسان را آفریده به اون راضی باشد، ولو این که اگر یک نوع تشویه در خلقت هم باشد این خودش جزء مواردی هست که الله متعال اینو جزء ثواب قرار میده. یعنی هر موردی، هر ضرر و زیانی و هر غم و اندوهی که به انسان برسد یا مثلا نقص عضوی داشته باشد یا اینکه یکی از اعضایش به صورت کامل کار نکند، اینا تمام جزء مواردی هست که برای انسان حسنات نوشته میشه. پس بنابراین انسان مسلمان باید به تقدیر الهی راضی باشد و در آفرینش الله متعال دخل و تصرفی را انجام ندهد.